سلام بچه ها، تیم مکس هستم و خیلی خوش اومد به این ویدیو. امروز قراره بیسیک کالاف رو بهتون آموزش بدم که 2 تا قابلیت اومده تو که پرکاربرده. حتما تا آخر این ویدیو تماشا کنید، لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب بچه ها، وارد تنظیمات میشید. برای برگردوندن حالت قبلی تنظیمات روی همینی که علامت گذاری کردم کلیک میکنید و برمیگرده به حالت قبلی تنظیمات. خب بریم سراغ آموزش بعدی. وارد بیسیک میشید و میایم پایین یکم بالاتر، دقیقا اینجا روی همین که علامت گذاری کردم براتون کلیک میکنید و این قابلیتش که از صفحه بازیتون رکورد میکنه و بدونی که از حافظه گوشیتون استفاده بشه، گوشیتون لگ نمیکنه. برای من آف، شما آنش کنید که از بازیتون رکورد کنه. قابلیت رکورد رو خیلی دوست داشتم ولی متاسفانه واسه بتل نیست، برای مولتیه. یه قابلیت دیگه هم هست که عوض کردن گانه. بریم با هم آموزش رو بدیم. بچه دیدید که بعضی ها سمت چپن، حالا هممون دیگه راستیم ولی بعضی ها چپن. این علامت گذاری کردم براتون، همین رو فعال میکنیم. ولی بچه نظر شخصی من روی راسته، چون چپ وقتی اسنایپ میگیرید اسکوپتون هوا میره، ولی سلیقه‌ایه. دمتون گرم بچه، تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره، ازمون حمایت کنید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.